آرمان شهدای گلگون کفن ما در کشور تحقق می آورد. وقتی که طالبا آمد چهارراه را گرفت، حکمتیار از راه لطفان گریخت رفت طرف لغمان. اینجا طالبا بری کرد، سر ربانی سب صدا کرد که جر تر شده شوکی خوشی که طول شر و فسادی یو نمانم. و خدای قسم دی چه نه سیاف منم نه ربانی منم یو نمانم. یا قبول نکرد که حمله کرد سر در یک شو کابل تصفیه کرد. طالبا کابل که تصفیه کرد، این مردم گریختن. این مردم که گریختن از صفحات شمال ربانی سب چی میگن؟ کشمکش ها ادامه دارد، نیروهای پاکستانی های پچل پتنگ لشکری غافلی بین نیلادن حملاتی گسترده انجام دادن، اما برعکس مقاومت های ما و شدت ادامه دارد. این از صفحات شمال ادامه را داد. حکمتیار چی میگفت در چهارراه؟ مون بلش نگورد، مون سچه حکومت غواړو که غواړو زمونږ د ملت پر خلاف ټولې توطئې ایشیندش، خو یوازینی لار دا ده چې د ملت رای ته مراجعه وکړو. زمونږ په وینه چې اسلام را ژوندی کیږي سل ځله خودی تویی شي. یم از رای لطفان رفت ساحه برای تحریک طالبان ماند دیگه. طالبان یکی دادسن بالا میگرزه و یک میدوانه و یکی دادسن پایین. یک مصرع رزی دزدی کردیم، یک مصرع رزی. طالبان چی میگن؟ فمخد خشد تحریک لالی کروان ده، سمرا پا مزا مزا روان ده، سمرا پا مزا مزا روان ده. الله دی ملشد طالب لالی کروان ده، سمرا پا مزا مزا روان ده. سمرا خو ممی تو ترانه ازاد دیگه دویشار کابل دیگه منده خالی، سرکا خالی سب می داد سندوان تن سب که ببینی سب زن سونی مرد رفتن نمیتونه، مرد سونی زن رفتن نمیتونه. سب صرافا وقتی نماز که میشه سب پیسای 10,000 5,000 سرش یک تیکه نازک آوار میکنه میره و چت در نماز جماعت استاد میشه پس یک بوجی دلار هم که اگه هفته دیگه در سرک میبود سب نر نبود که سونی بوجی سیل میکنه سب سرش خم نمیتونه از ترس که دیس قطع میشه در قاضی سیدم. یک حکومتی بود سب که یک بیرق سفیدشون حکومت میکنه. با واقعیت دیره ما از نظر دیدیم. منتها همی که سر نفر 3-4 دفعه نماز میخواند، یک تر ریزا میگه اگه هزارگیست دمی فروشگاه دکان داشت، قدمی لغت که دمی کنیش زد، گفت آخی مولایی صاحب هفتویش دادیسیش بود چاراندام میکرد. خودم قشیش من دیدم. گفت مولایی صاحب آخو نو استنجا کردیم بلیازی خدا نگه بار نداره بیا کن متر واس کنم کن از متر آخی میلی چاراندام کنم نمیلی دیگه صاحب که بلد بند کرد دمیش که زد هفتویش شپا شد رضا گریخت. رضا که گریخت آلیده ای وقتا که میبینم گفتم رضا جان چطور بود همون چاراندام میدید گمش که مردم هیچ با خدا اگه میخوایم مجال نمیداد که آدم موضوع میگرید. گفتم خوب با هم تیر شد. بازدهی چند وقت پیش دم یک ده محرم الحرام آقای محسنی صاحب یک نصیحت کرد برای این برادرای اهل تشیع. گفت که الان شما دیوانه این بیرقه امام حسین علیه السلام در اهتزاز در آوردین، باز در بین شهر کابل با موترا پیشکان میزنین. اشتباه کاملا بزرگیه. اگر شما واقعا دوستدار امام حسین علیه السلام باشین، شب و روز قرآن تلاوت کنین، به حق شهدا دعا باید بکنین. الان من نمیدانم شما محفل عزاداری را برپا میکنین و یک جشن عروسی را، بسیار جای خجالتیه. مگر چی بچه که قبول کنه ایشی تو. و جنرال ظاهر عظیمی سخنگوی وزارت دفاع پیش از اینکه جرگه مشورتی صلح دولت اعلان شه، آقای کرزی از مخالفین دعوت کرده بود. با ظاهر عظیمی در ارتباط چی میگفت؟ چند قبل رئیس جمهور از القاعده دعوت کردن که با ما در میز مذاکره تفاهم کنه. پیشنهاد بسیار مقبوله. پیشنهاد بسیار معقوله. مگر از طرف القاعده مکمل رد میشه؟ کاملا نمیشه. باز آمد خبرنگار BBC از پیش کرزی صاحب سوال کرد که یک تعداد زر مواد مخدر و کوگنار در افغانستان بسیار از اوجم بالا شده. در ارتباط چی میگی؟ بازی نازنین چپنش شانه کردم مادم میگه بسیار رفتار کوکوری میگرد. آمد پشت مایک ایستاد شدم بسیار بود. ما که در خارج میریم یادآور مواد مخدر میشه. با خدا شرم است، با قرآن شرم است. زر کوگنار و مواد مخدر منبع فساد و عامل تمام جنجال ها در کشور ماست.
اگر ما کوگنار را سرنگون نکنیم او ما را سرنگون میکند، اگر ما مواد مخدر نابود نکنیم او ما را نابود میکند. پس به این لحاظ درباره کوگنار جهاد اعلان کردیم. باز خبرنگار گفت او کرزیسیب یک تعداد اشخاص نامعلوم مکتب ها را در میته، به ارتباط چی میگی؟ باز زمانج دیدی خورو دشمنان 16 اوسوزوی منج بیا بی جوړو تر هغه وخت پورې جوړو چې زمونږ د دې خورو دشمنان ستړي شي. باز خبرنگار سوال کرد که اوش کرزیسیب یک تعداد مردم شهر کابل از محیط زیست شکایت میکنه، به ارتباط چی میگی؟ شاروال ما تعیین میکنیم، سرکار پارا پارا میکنن و ترمیم نمیکنن، محیط زیست رسوا کردن، آلوده کردن. در این نقطه حساس کرزی مالابات است. باز ارتباطی به چیش که کمک به جلا شده بود، در ارتباط مگو والله بالله ترسان او مردم با خدا ترسان ما نمیخوایم که مرویس در خارج تحصیل کنه، معلم خارج او را درس بیده. ما میخوایم که مرویس در کابل درس بخوانه، معلم کابل او را درس بیده، تمام تحصیلات او را در کابل سپرده کنه. این واقعیت است، نه کدام دروغ است نه کدام تهمت.